مشکل اصلی ماها اینه که ما ثقلین رو خوب نمیشناسیم. ببینید امامت چیزی است که مردم برای تشکیل حکومت باید به سراغش بره. مردم خودشون باید حکومت امام زمان رو بخوان. اگر نخوان قابل تحمیل نیست. بهتون بگم این که یک امامی کار به جایی میرسه که 14 سال زندان انفرادیه، باید ببینی بر سر امامت و این حبل من الناس چی اومده. خداوند از امامت با عنوان عهد در قرآن یاد کرد. عهد. اتفاقی که افتاد و اینها نفهمیدن فبما نقضهم میثاقهم لعناهم. اگر کسی عهدشو با خدا بشکنه، خدا چیکارش میکنه؟ لعنش میکنه. یه نفر عهد الهی رو میشکنه ملعون میشه. ملعون بشه چی میشه؟ و جعلنا قلوبهم قاسیه. قسی القلب میشه، دلش سنگ میشه. دلش سنگ بشه چی میشه؟ یحرفون الکلم عن مواضعه. شروع میکنی تحریف دین کردن. مسلمانانی که من کنت مولا فهذا علی مولا رو پس زدن، عهد شکستن، دلشون سنگ شد، شروع کردن کعب الاحبار علم کردن و تحریف کردن ها. کارشون رسید به قتل انبیاء. حالا نبی بعد از پیغمبر نداریم اما امام داریم. کارشون نتیجه میشه منتج میشه به کجا؟ عاشورا. حالا شما میخواید دوباره اینا رو برگردونی به عهد الهی. عهد الهی گفتیم یعنی امامت دیگه. باید سنگدلی اینا رو برداریم. برای اینکه سنگدلی چرا نتیجه لعن الهی شده میگم. اینجوری رفته همینطور باید برگرد. اینجا شروع این جریان با آقا امام سجاد علیه السلام. امام سجاد در میان مردمی به امامت برانگیخته شده که به سادگی خوردن یک لیوان آب سر از تن جدا می. دلا باید دوباره نرم بشه. فلذا آقا امام سجاد علیه السلام دست میذاره دقیقا رو همین نکته. باید بیاد سنت چی رو بنیان گذاری کنه، یه چیزی که شیعه داره و هیچ کی دیگه نداره. اشک. خود آقا علی ابن حسین علیه السلام مدت 20 سال میگن اشک ریخت. هیچگاه طعامی جلوی آن حضرت نهاده نمیشد مگر اینکه اشک ریخت. کار به جای رسید که روزی غلام آن بزرگوار به آن حضرت میگفت ابن رسول الله میترسم که خود را از گریه هلاک کنی. امام در جوابش فرمود من چیزهایی از خدا میدانم که شما نمیدانید. حضرت میفرماید من میدونم این گریه چه اثرایی داره پیش خدا، شماها نمی. من هیچگاه به یاد قتلگاه فرزندان فاطمه نمی افتم مگر اینکه گریه راه گلویم را مسدود، مگر اینکه گریه راه گلویم را مسدود. درد بسیار مداوا گریه، درد بسیار مداوا گریه، ارث جامانده زهرا گریه. روزها ناله و شبها گریه، آب میخورد ولی با گریه. آب میخورد ولی با گریه، گریه بر آب وضویش میریخت، خون دل بر سر و رویش میریخت، هرچی میدید گریه میکرد. امام باقر فرمود پدرم غذایی نخورد و آبی نیاشامید الا این که به اشک چشمش آمیخته شد.
امام سجاد اومده یاد بده چجوری به امام زمانت برسی. علمدار این جریان آقا علی ابن الحسین علیه السلام است. یاد داد به من و شما که چجوری اشک بریزیم و این سلاح استراتژیک شیعه رو چجوری الان. این ماجراست. آموزگار این مکتب علی ابن الحسین امام سجاد علیه السلام است. بلاغه امام سجاد اومده یاد بده چجوری به امام زمانت برسی.